دوستان و شنوندگان خوب رادیو جوان، به اولین قسمت برنامه آرجی تاک خوش اومدید. من پوریا هستم. سلام دوستان، منم حامدم. ما اگه با ما آشنایی ندارین، دوتا از بنیانگذاران رادیو جوان هستیم. البته حامد لغت دوست نداره، میگی چی بگیم؟ کسانی که رادیو جوان رو شروع کردن. کسانی که رادیو جوان رو شروع کردن. البته من باید اینجا بگم که فارسیم خیلی خوب نیست. البته فارسی منم زیاد خوب نیستش، میخوام این وسطاش لغتای قلم به سالم بمینازم که خودم گول بزنم. ولی خلاصه ما دوتا از کسانی هستیم که رادیو جوان رو شروع کردیم و هنوز هموارم هر روز در رادیو جوان کار میکنیم و رادیو جوانی که شما میبینین رو به شما ارائه میدیم. و هدف این برنامه جدید RJ تاک اینه که ما دوست داشتیم با شما مستقیم در ارتباط باشیم در مورد موسیقی ایرانی و خود چیزهای مختلف، اتفاقهای مختلف که در رادیو جوان پیش میاد. درسته، ما احساس کردیم یه خلایی وجود داره، یه گپی وجود داره در این رابطه ما با شما. این یه رابطه مستقیمی خواهد بودش که ما با شما خواهیم داشت. نظرات و پیشنهادات شما رو میدیم، درباره اخبار روز صحبت میکنیم، پروژه‌های قبلی رو در موردش بحث میکنیم و درباره پروژه‌های آینده هم صحبت خواهیم کرد. بله، و شما میتونین این برنامه رو در قسمت پادکست خود اپ رادیو جوان اونجا گوش بدین، یا ما حتی این برنامه میذاریم در کانال یوتیوب رادیو جوان و آی جی تی وی اینستاگرام، صفحه اینستاگرام رادیو جوان. درسته. حالا در آخر برنامه هم بهتون راه و روش هایی که میتونین به طور مستقیم با ما در تماس باشین، نظر و پیشنهاد و انتقاداتون رو به ما منتقل کنین هم به شما خواهیم گفتش. در برنامه این هفته آر جی تاک ما سری میزنیم به آهنگ های تابستانی تاکنون منتشر شده، بحثی میکنیم در مورد آهنگ جنتلمن ساسی، در مورد تعداد آمارها و بازدیدهای رادیو جوان صحبت میکنیم و یک سری از کامنت ها و نظرات و پیشنهادات شما رو میخونیم. خب پوریا، با آهنگ جدید انترو این برنامه حال کردی؟ خیلی حال کردم. اتفاقا این آهنگ ما مخصوص این برنامه درستش کردی. درسته، یه آهنگ اوریجینال، ما گفتیم یه آهنگ اوریجینال بعد این برنامه داشته باشه. آره، امیدواریم که شما هم باهاش حال کرده باشی. حالا درباره آهنگ صحبت کردیم، الان این برنامه ما داره وسط تابستون پخش میشه و حسابی آهنگای باحال و توپ اومده بیرون. دقیقاً، تابستون همیشه یه زمان شلوغیه در رادیو جوان. کلی آرتیستا هستن که دوست دارن آهنگ جدید بدن بیرون، بهترین آهنگای سالشون رو بدن بیرون، خیلی دوست دارن آهنگ شاد بدن بیرون. مردم دوست دارم خیلی آهنگ بیشتری گوش بدم معمولا تو تابستون. بله حتما، به خاطر زمان و وقتی که بیشتر دارن. خب خیلی از بیشتر شنونده های ما جوان هستن و الان در ایام تابستونی هستن و شاید یه ذره وقت و زمانی بیشتری دارن برای اینکه امتحان ندارن، دم استخرن یا بیرونن یا خلاصه جاهای مختلف و بیشتر زمان میگذارن و برای همین خب آرتیستا و خواننده ها و هنرمندا هم اینو میدونن و آهنگایی که هیتشون فکر میکنن خواهد بود این زمان میدن بیرون. خب این تابستون گذشته تا اینجاش، البته فکر میکنم یه ماه و نیم دیگه مونده ازش. پوریا چه آهنگایی الان باش حال کردی؟ خیلی آهنگ زیاد بودش. خب یه آهنگی که از یه فکر کنم اول تابستون اومد و واقعا همینجوری من داشتم به طور مرتب پشت سر هم گوش میکردم و فکر کنم این واقعا واسه خیلی از بازدید کننده رادیو جوان هم همینطور بودش، آهنگ دور شدی شادمهر بود. من خیلی با این آهنگ حال کردم. این دیگه آهنگی بود که رکورد رادیو جوان شکون برای اولین 48 ساعت، فکر میکنم رکورد شکون از همه آهنگای قبلی رادیو جوان بیشتر پلی داشت، بیشتر شنیده شده بود و شادمهر دیگه حرف نداره دیگه، طرفدارش خیلی زیادن. درست، طرفدارش زیادن، یکی از هنرمندای خیلی خوب و باحال ما هست که انشالله سالهای سال واسه همون بخونه. منم با آهنگای جدید سیروان حال کردم. من همیشه سیروان رو دوست داشتم و هنوزم دوست دارم. این تابستون دو تا آهنگ داد بیرون، درست نمیشم و بلافاصله یه آهنگ دیگه تنها نزار که مردم فکر میکنم با این آهنگ خیلی حال کردن. سیروان معمولا یه مدت آهنگ نمیده بیرون، شاید مثلا 6 ماه یه سال ذخیره میکنه و ولی برمیگرده مثلا پشت سر هم آهنگ و ویدیو میده بیرون و میتره کنه. آره و آره، یکی آهنگ دیگه که خب حالا
حالا یه ذره آهنگ شادتر رو بودش که من خیلی تو پادکست های دیجای رادیو جوان گوش میکنم، تو مهمونی ها میبینم و متوجه میشم خیلی مردم باش حال کردن. آهنگ لازممی تی ام بکس بودش، خیلی آهنگ شاد و متفاوتی بود. خب خود منم یکی از طرفدارای تی ام بکس هستم و اینم یکی از آهنگای بودش که وقتی میخواستم مثلا توی مود خوب برم این آهنگا رو گوش میکردم. این تی ام بکس هم الان دیگه دو تا آهنگ پشت سر هم باله اول بود، برایش این آهنگ لازممی که حسابی ترکوندن با این آهنگا. یه قسمت از این آهنگو بخون پوریا. نه فکر نمیکنم تی ام بکس دوست داره من بخونم، ولی خب خیلی تیکه کلامای باحالی داشتش. وقتی تو استوریا رو میبینیم که مردم میذارن این تیکه کلاما رو، خیلی باش حال کردن و استفاده کردن. آهنگ دیگه هستش که به نظرت میادش که تو این چند وقتی گوش میکردی؟ تازگی من با آهنگ جدید آنیتا دارم حال میکنم، آهنگ بزار برو. آهنگ خیلی تابستونیه جدید آنیتا، هم یه آرتیست جدیدیه که الان چند تا آهنگ پشت سر هم خوب داده بیرون. این یه آهنگ خیلی به نظر من برای تابستون میچسبه. آهنگ غربی هم هست، یعنی سبک آهنگ غربیه که اونم من خودم شخصا دوست دارم. حالا جالب، حرف خواننده و آرتیست جدید زدی و یکی دیگه از این هنرمندای جدید که منم با آهنگاش خیلی کار کردم، البته آهنگ خیلی کم داره، آرون افشار هستش که الان فکر کنم مثلا چند وقته اومد، مثلا از یک سالم نشده که تازه ساشا کم و حدود الان فکر کنم اگه اشتباه نکنم 5 تا آهنگ بیشتر نداره. خب مطمئنا همه شما با آهنگ جانم باش آشنا هستین، طبیب ماهر آشنا هستین، ولی آهنگش که تازگی دادش بیرون گیسو پریشون بود، خیلی آهنگ اونم خوب و باحالی بودش و اینم یه هنرمندیه که من واسهش یه آینده درخشانی میبینم اگه به همین جور که داره الان پیش میره تحقیقات پیش بره. حالا نصف تابستون بیشتر نگذشته، حالا بازم منتظره 100% آهنگای باحال باشین، سورپرایزای خوب واسهتون داریم و ولی یه آهنگی هست که مخصوصا باید راجبش صحبت بکنیم، چون که این هنوزم مردم دارن به این آهنگ گوش میدن تو این تابستون. فکر کنم میدونم کدوم آهنگو میگی. حدس بزن کدوم آهنگه. آهنگ جنتلمن ساسی. بله، این آهنگ فکر میکنم نوروز اومده بود بیرون، الان درسته. تقریبا 4 ماه میشه درسته و دیگه تمام رکوردهای رادیو جوان رو داره روزانه میشکونه. الان شده آهنگ شماره 2 رادیو جوان. نه و من فکر میکنم خود سازه هیچ وقت پیشبینی نمیکرد این آهنگ اینقدر جواب خوب بگیره، اینقدر جواب زیاد بگیره. هر سال ساسی خب میدونین سعی میکنه برای عید یا آهنگ 6 حد شاد بده بیرون و برای امسال جنتلمن بود. وقتشه بدی لبرو بیبی، بودو بودو بگی کمرو هیگر، بیا بیا قرش بده سکسی، واسه همه زنگ زدنات مرسی، واسه همه پیگیریات مرسی، واسه همه کادوات مرسی. وای بدن رو ببین جون بابا، خودت رو به لرزون بابا، همه میگه ساسی پاشو همه رو برخصون دادا، آقامون جنتلمنه جنتلمنه، این خانومم عشق من عشق منه. خب این آهنگ همونجوری گفتی بکنم روز اول عید هم بودش که اومدش بیرون. خب زمان خیلی مناسبی بود، مردم تو حال و هوای عید و آهنگای شاد بودن، ولی واقعا آهنگ متفاوت و خیلی زیبایی بودش، هم متن آهنگش، هم جوری که ترکیب شده بودش، همه جوره آهنگ خوبی بودش. و دو سه ماه اول که خب خودش تنهایی ترکوندش، بعدش اون اتفاقی افتاد که مطمئنن همه با ازش خبر دارین که این آهنگ به طور وایرال و گسترده داخل ایران، مخصوصا در مدارس داخل ایران پخش شد. دانش آموزا از مهد کودک بچهای 4-5 ساله گرفته تا دبیرستان این آهنگ رو خوندن، باهاش رقصیدن و شادی کردن و این خبر و این گسترش این آهنگ واقعا یه خبر جهانی شد. من حتی توی خیلی رسانه‌های معتبر دنیا خبر این آهنگ رو میشنم و واقعا باعث خوشحالی بودش که این آهنگ انقدر تونست یه سری وقتا جوانای داخل ایران رو خوشحال کنه. و جالبش اینه که تو 2 اول که این آهنگ اومده بود بیرون، هر روز پوریا هر روز تقریبا آهنگ شماره 1 رادیو جوان بود، حتی اگه آهنگ دیگه ای هم میمد بیرون. دقیقا، حتی اگه یه آهنگ دیگه یا آرتیست دیگه یه آهنگ میداد بیرون، هنوز اون روز همه داشتن جنتلمن رو گوش میکردن. من تا حالا هم چیزی ندیده بودم. فکر کنم از این حالا هر چند میلیون فالوور داره، خود 1 میلیون از 1 میلیونش خود من هستم. ولی یعنی واقعا هر بار آهنگی میخوام، اولین آهنگی که به ذهنم میرسه که بذارم تو هر جایی که هستم،
این آهنگ هستش و تبریک میگم به ساسی، تبریک میگم به واقعا هنرمندایی که تو در ساخت این آهنگ نقش داشتن. فکر میکنم آخرین بار که این اتفاق افتاده بود آهنگ چترخیص همایون بود. آره اونم خیلی چتر. آخرین بار فکر میکنم اون بود. خود ساقیام، البته خود آهنگ ساقیام یادم اون موقعی که اومده بودش بیرون خیلی سرسره کرد، ولی نه اصلا به این اندازه. و الان هم دیگه جنتلمن همینجوری گفته بودیم شده شماره دو تو لیست رادیو جوان با 62 میلیون پلی. تازه آهنگ مسیح آرش ایپی رو رد کرده و داره میرسه به آهنگ بهت قول میدم از محسن یگانه، که به آهنگ بهت قول میدم حدود 3 سال پیش فکر میکنم اگه اشتباه نکنم اومدش بیرون، الان حدود 65 میلیون بازدید کننده یا آمارش هستش که از این آهنگ و این آهنگو شنیدن. و مطمئنن ساسی، حالا نمیتونم حدس بزنم تا چند وقت آینده، ولی در آینده نزدیک میشه آهنگ شماره 1 تاریخ رادیو جوان. و این فکر کنم زمان خوبی باشه الان که ما یه بحثی رو شروع کنیم در مورد تعداد بازدیدها و آمارهای آهنگهای رادیو جوان. بله خب این خیلی بحثی است که تو این چند سال گذشته ما جاهای مختلف راجع به این صحبت کرده بودیم، ولی شاید یه جا نبوده که مثلا شما بتونین بهش ریفر کنین یا برگردین ببینین حرفای ما راجع به این موضوع چی بوده. و فکر کردم که پوریا برای برنامه اولین برنامه آر جی تاک این سابجکت خوبیه. 100% سابجکت خوبی هستش و بحث خوبی هستش که شروع بکنیم، برای اینکه همیشه از طرف یه سری اشخاص خاص براشون یه سوالاتی پیش می اومده که چجوری این آمار ما حساب میکنیم، الگوریتم هایی که ما استفاده میکنیم در رسیدن به این آمار. درسته. و یه چیزی که باید اینجا اول بگم این که اکثر رسانه‌های مختلف این الگوریتم خودشون رو اعلام نمیکنن، یعنی دقیقا توضیح نمیدن که چی جوری این الگوریتمشون حساب میکنه ویو های مختلف، به عنوان مثال یوتیوب یا اینستاگرام یا هر چی. ولی ما گفتیم که شاید بد نباشه یه توضیحاتی تو اونجا که بتونیم اینجا براتون بدیم. درسته. و توضیح بدیم که این آمارای تو رادیو جوان که میبینید تو اپلیکیشن رادیو جوان و وبسایت رادیو جوان تو حدودی چجوری کار میکنه. اولین چیزی که هست که باید بگم این که وقتی که خب شما دارین آهنگ گوش میدین، آهنگ حالا آهنگ باشه، ویدیو باشه یا پادکست باشه تو رادیو جوان، بعد از یه مدت که این آهنگ گوش دادین این حساب میشه به عنوان یه پلی. آره، برای اینکه مثلا بهتون یه توضیح بدم، اگه شما یک آهنگ گوش میکنی، حتی مثلا اگه 5 ثانیه اولش شاید گوش بکنین، شاید این اون رقم نیفته یا اون تعداد یا اون آمار نیفته برای تعداد بازدید اون آهنگ. باید زمان خاصی به اون، یه تعداد ثانیه خاصی به اون آهنگ گوش کنین که اون حساب بشه به عنوان یک بازدید از اون آهنگ. دقیقاً، یعنی هر کلیک حساب نمیشه، باید 20 ثانیه از آهنگ گوش بدین یا از میوزیک ویدیو تماشا کنین که این حساب بشه. پس یعنی حامد، یعنی اگه یک بازدید کننده مثلا یک آهنگو دو بار پشت سر هم گوش بکنه، آیا این دو بار حساب میشه؟ پشت سر همش بستگی داره، یه فاصله باید بگذره بین دفعه اول و دفعه دوم، ولی در اصل بله، یعنی اگه شما در طول روز یا آهنگو یه چندین بار گوش بدین، تو موقعی که اون زمان فاصله گذشته بین هر دفعه که گوش دادیم به این آهنگ، بله حساب میشه. و چیز دیگه هم که مهمه دوستان در نظر بگیرین، اگه شما آهنگا رو، خب اگه داخل ایران هستین و حتی اگه خارج از ایران هستین، خیلی از دوستان، بیشتر دوستان آهنگا رو سینک میکنن، یعنی آهنگا رو توی اپلیکیشنشون سیو میکنن و بهش گوش میکنن. حالا شاید شما توی هواپیما گوش میکنین روی ایرپلین مود، یا شاید به هر دلیلی جایی که هستین اینترنت، دسترسی به اینترنت ندارین و این آهنگا رو بدون دسترسی به اینترنت به خاطر اینکه سیو کردین یا سینکش کردین گوش میکنین، همه اون تعداد دفعاتی که شما این آهنگا رو به اون طریق گوش میکنید هم حساب میشه، یعنی دفعه بعدی که شما به اینترنت وصل میشید این تعداد و این آمار حساب خواهد شد. دقیقاً، این شاید یه چیزی باشه که خیلی از مردم نمیدونستن، ولی خوب شد که پوری اینا توضیح دادین. خب حامد، یه سوال دیگه که خیلی مطرح میشه، ما درباره‌اش شنیدیم، مطرح مردم میپرسن خب آقا چه جوری میشه که مثلا آمار و تعداد بازدیدهای شما انقدر بیشتر از سایت های دیگه مثلا مثل یوتیوبه؟ برای تمام آهنگا یا میوزیک ویدیو که اینطوری نیست، ولی خب یه سری آهنگا درسته اینجوری هست،
مخصوصا آهنگایی که برای اولین بار از رادیو جوان داره پخش میشه و ما تو رادیو جوان داریم این آهنگو تبلیغ میکنیم به تمام کاربرای رادیو جوان که میتونن بیان این آهنگو گوش بدن و یا میوزیک ویدیو رو ببینن. یوتیوب که نمیاد مثلا یه آهنگ یا میوزیک ویدیو ایرانی رو تبلیغ کنه، خود آرتست باید مثلا لینکشو بده، لینک یوتیوب مستقیم بده. درسته. که افرادی که دوست دارن برن از یوتیوب ببینن، یا مثلا آهنگ به یه حدی میرسه که مثلا معروف شده که مردم وقت از آهنگ آشنایی دارن میرن تو گوگل یا یوتیوب سرچ میکنن برای این آهنگ. ولی ما دائم تو رادیو جوان داریم تبلیغ این آهنگا رو انجام میدیم از طریق وبسایت، از طریق سوشال میدیا، و خب این خیلی طبیعی است که باعث میشه مردم بیشتر از رادیو جوان این آهنگا رو گوش بدن. و یه مسئله دیگه هم که درباره یوتیوب هست، خب یوتیوب ساخته شده برای پخش ویدیو نه موزیک، و مردم بیشتر میرن برای خب بازدید و دیدن ویدیو. و در ضمن شما نمیتونین این موزیک ویدیوها رو که حالا شاید هم یه امپیتری باشه، فقط یه عکس باشه و داره موزیک رو پخش میکنه، رو شما نمیتونید تو پس زمینه یا تو بکراند گوش کنی، یعنی باید حتما صفحه یوتیوبتون باز باشه و در اون و اون موقع فقط میتونین این آهنگ گوش کنی. ولی خب در رادیو جوان شما این موزیک ویدیو رو دارین تو مهمونی گوش میده، این موزیک رو دارین تو مهمونی گوش میکنین، دارین توی ماشینتون گوش میکنین، دارین در حال آشپزی گوش میکنین، دارین در حال رانندگی گوش میکنین و همیشه در حال پخش هستش و این اتفاق در یوتیوب نمیافته. و خب ویدیو یه چیزی هست که معمولا هم باید بشینی و تماشا کنی. آهنگ رو میتونی همونجوری که خود الان توضیح دادی هر جا که باشی آهنگ پخش بشه. و خب حالا که بازم در مورد یوتیوب صحبت میکنیم، یه چیزی که فکر میکنم از همه این چیزا شاید هم مهمتر باشه، یوتیوب تو ایران فیلتره. درسته. یعنی افرادی که تو ایران هستن باید با سختی یا با وی پی ان کانکت بشن به یوتیوب، وگرنه نمیتونن اکسس کنن یوتیوب رو. ولی رادیو جوان اوکیه، مردم اپلیکیشن رادیو جوان رو میتونن اکسس کنن و استفاده کنن، آهنگ مجانی، میوزیک ویدیو مجانی راحت میتونن اینا رو گوش بدن و لذت ببرن. خیلی فرق میکنه با یه چیزی که فیلتر تو ایران، مخصوصا وقتی همه میدونن که الان دیگه تقریبا بیشتر کاربرای رادیو جوان داخل ایران هستن و دارن از اونجا آهنگ ایرانی رو گوش میدن. همین نکته جالب دیگه این که وقتی من بعضی موقع دارم تو مثلا اینستاگرام یا حتی تو قسمت سایت های مختلف سوشال میدیا مثلا دارم مرور میکنم، یه سری تبلیغات میبینی، یه سری پوستر میبینی، آیا دوست دارید آمارهای خود را بالا ببرید در اینستاگرام، در فیسبوک و در رادیو جوان؟ و یه تبلیغاتی که خیلی اشخاص خیلی نمیدونم چه اسمشون رو بذارن، این تبلیغات رو میکنن و تبلیغ میکنن که آمار سایت های مختلف و هرچی هستش، موزیک هستش یا عکس هستش یا هرچی رو بالا ببرن. درسته. و این یه چیزی هست که ما رو خیلی اذیت میکنه و اعصاب منو شخصا خرد میکنه. خب پوریا میدونی که تو اینترنت خب همه کارا میشه کرد و یکی از این کارا هست که آره میتونی مثلا 1000 تا کامپیوتر مختلف بهش، حالا 1000 تا چی بگیم، 10000 تا بهش بگیم که بیاد تو این فلانی صفحه این آهنگو هر یه ساعت بیاد گوش بده. و خب این چیز خیلی سختی نیست. درسته. میتونین بدین به این و اون و تعداد کامپیوترها میتونه هی زیادتر کنین که این آمارا بره بالا. حالا اون سیستم ما که تو رادیو جوان داریم سیستمی هست که خیلی مفصله و خیلی موقع‌ها و اکثر موقع‌ها که کسی این کارو انجام بده ما میفهمیم که این اتفاق افتاده و آهنگا رو اتفاقا پاک میکنیم از خود رادیو جوان. شما مطمئنا شاید باورتون نشه ولی خب بذار سیستم ما پیچیده‌تر هستش، سرورهای زیادی داریم و تا اونجایی که میتونیم سعی میکنیم که این اتفاقا جلوشو بگیریم، ولی با این وجود این اتفاق هنوز میفته. درست پوریا. و همینجوری که توضیح هم دادی این اتفاق هم برای اینستاگرام میفته، برای یوتیوب، برای فیسبوک و برای رادیو جوان، و ما خیلی داریم سعی میکنیم که این کار رو استاپ بکنیم و اجازه ندیم اتفاق بیفته. خب حامد، یک سری دیگه از حرفایی که پشت سر ما هستش و بعضیا شنیدیم که این صحبت رو میکنن که ما در مورد آمار یه سری از آرتیستا پارتی بازی میکنیم، مثلا هوای آمار یه سری از آرتیستا رو داریم، ولی خب این واقعیت نداره و حقیقتش هم اینه که اگه ما میخواستیم این کار رو انجام بدیم، خب خیلی از آرتیستا هنرمندایی هستن که ما روشون خیلی زحمت کشیدیم، هزینه کردیم و دوست داریم به خیلی به آرتیستایی بشن که موفق بشن. اگه میخواستیم این کار رو انجام بدیم قاعدتا و حتما طبیعتا این کار رو در مورد اون آرتیست ها انجام میدادیم، ولی خب میدونین که این کار رو انجام ندادیم. هیچ پارتی بازی در مورد آمارای آهنگ ها یا ویدیو ها بین آرتیست ها نیست.
درسته که شاید یه سری آرتیست‌ها رو ما بیشتر تقلید کنیم و حالا راجع به این موضوع تو یکی از برنامه‌های بعدی آرجی تاک بیشتر صحبت می‌کنیم، ولی سر آمارا اون دیگه سر جای خودشه داره، اون واقعا سیستم خودشه. دقیقاً این آمارا آمارایی هستش، واقعا آمارای بازدیدهای شنونده‌ها هستش. دقیقاً همونجوری که حامد گفت شاید ما یه آرتیست رو بیشتر پروموت بکنیم، ولی این تعداد آمار اون تعداد بازدیدهای شما مخاطبین رادیو جوان. شاید هم سخت باشه برای بعضیا که الان دارن اینو گوش میدن باور کنن حرفای من و تو، شاید میگن که خب اینا دارن هیچ چیزی میگن دیگه، و درسته. خیلی سخته که من و تو بیایم اینجا این چیزا رو ثابت کنیم، و شاید برای بعضیا سخت باشه که باور کنن که یه شرکتی ایرانی تونسته به اینجا برسه، ولی خب یه سری آمارهای دیگه هم هست که جالبه دوست داشتیم براتون بیشتر بگیم. سری آمار هستش که شاید ما قبلا اینا رو دربارش صحبت نکنیم و الان زمان خوبی باشه که دربارش صحبت بکنیم. برای مثال جالبه بدونین که کاربرایی که در یک سال گذشته از اپلیکیشن‌های ما رو دانلود کردن و استفاده کردن بیش از 20 میلیون نفر بوده، یعنی بیش از 20 میلیون کاربر در یک سال گذشته اپلیکیشن ما رو دانلود کردن و حداقل یک بار استفادهش کردن، و در یک ماه گذشته ما حدوداً 5 میلیون کاربر فعال داشتیم، یعنی حداقل این کاربرهام در یک ماه گذشته یک بار یکی از اپلیکیشن ما رو استفاده کردن. و شاید جالب باشه بدونین اشخاص معمولاً بالای یک ساعت روزانه از اپلیکیشن های ما استفاده میکنن برای گوش کردن با آهنگاشون. ولی چیزی که مهمتر از همه چیز هستش و مهمتر از تعداد بازدید کننده ها هستش، مقدار زمانیه که هر کاربر در رادیو جوان وقت میگذرونه، و شاید یه کاربر به یه آهنگ به تعداد زیادی گوش کنه، برای همین تعداد بازدید شاید به اندازه زمانی که اون بازدید و اون بازدید کننده در رادیو جوان وقت میگذرونه مهم نباشه. دقیقاً، و خیلی از افراد هم بچه‌ها هستن، جوان‌ها هستن، خیلی آهنگای مختلف رو دوست دارن، آهنگا و آرتیست‌های جدید رو دوست دارن، و حالا تو یکی از برنامه‌های آینده آرجی تاک راجع به این موضوع هم بیشتر حرف می‌زنیم. اینم از این. خب حالا همه چیکار کنیم؟ بریم به یه چیزی که این خیلی دیگه جدی بود. آره خیلی زیادی جدی سنگین بودش. به نظر چیه بریم سری از کامنت های و اون کامنت هایی که زیر اینستاگرام میذارم، واقعا بعضیاش خیلی بانزده است. من بعضی موقع وقتی که سر حسرم سر میره یا شاید توی مود بد باشم میرم این کامنت های مردم رو میخونم بعضی موقع زیر پست ها، و واقعا خیلی بعضیاش تو تنها نیستی، فکر میکنم خیلی ها این کارو میکنن. واقعا بعضی هست برای بچه ها خیلی با استعدادن هستن، میگن آقا اینو چجوری درباره این فکر کردی. خب حالا اگه موافق باشین بریم چند تا از این کامنت ها رو بخونیم. یکی نوشته بود زیر یکی از این پست های خواننده های دوزاری روز به روز بیشتر میشن. خب دیگه دوزاری نمیشه گفت، بگه دو تومنی دیگه. چی دیگه چی؟ آها زیر اون پست آهنگ جدید آنیتا نوشته بود صداش خوبه برای انگلیسی خوندن. ما هم که گفتیم اول برنامه این آهنگ یه ذره غربیه دیگه. من زیر همون پست هم نوشته بودن آهنگ تابستونی دقیقاً یعنی چی. فکر کنم ما نوشته بودیم آهنگ نام جدید تابستونی آنیتا. دوستمون نوشته آهنگ تابستونی دقیقاً یعنی چی؟ یعنی وقت گوش کردنش تا پایان شهریوره خنک کننده است یعنی چی؟ والا خب آره اگه زیر کولر گوش کنی شاید خنک بشی. دیگه چی؟ آها زیر یکی از اون آهنگا نوشتن حالا اون خونده تو چرا باید پخش کنی؟ شما چرا ما رو فالو میکنیم؟ پس ما فقط تو رادیو جوان چیکار میکنیم دیگه؟ پخش میکنیم میوزیک. خلاصه دوستان این سری از کامنت های شما بودش زیر پست های اینستاگرام. در ضمن ما اکانت اینستاگرام خودمون هم برای این شو خواهیم داشت. یه اکانت جدید داریم به اسم رادیو جوان تاک که میتونید فالو کنید، اونجا با ما در تماس باشین، و اگه نظر دارین میتونید به ما دایرکت مسیج بدین، شما رو میتونید از اونجا گوش بدین، و میتونیم بیشتر از طریق اینستاگرام یا حتی ایمیل هم میتونیم به ما بزنین rjtalk@radiojavan.com. دقیقاً، و از هفته های آینده ما میتونیم حتی اگه شما سوال نظر پیشنهادی دارین میتونیم اون قسمت در این قسمت برنامه سوالات شما رو بخونیم و به سوالات شما جواب بدیم. مرسی دوستان که تا پایان اولین برنامه RJ Talk با ما همراه بودین. من حامدم. منم پوریا هستم، و شما رو در برنامه آینده RJ Talk میبینیم. یا شما ما گوش میکنین کدومه؟